دانیال، رفتی تو یه خبرم به من بده. کسی چیزی نمیگه. بیمار بابای ویداست و حالش خوب نیست. دارن اونو عمل میکنن. اینا هم خیلی نگرانن. دانیال برو دیگه، شاید داداشت بهت نیاز داشته باشه. من میرم. چی شد؟ اونجوری که میخواستیم پیش نرفت. موفق نبودیم. نمیدونم چطور این خبر رو بهشون بدم. شما همه تلاشتون رو کردین همین، ولی خب جلوی حکمت خدا رو که نمیشه گرفت. شاید عمرش همین قدر بوده. بیشک در مقابل حکمت خدا نمیشه کاری کرد. اما اون دختر یه روز بعد عروسی شوهرش کشته شده. الانم باباش فوت کرده. مادر و دختر بیوه شدن. راستش من خیلی احساس بدی دارم. آخه این خبر رو چطوری بهشون بدم؟ من میرم. دکتر، نتونستیم آقا جاوید رو نجات بدیم. فوت کردن.